چه شیشه تو ندیدی با همه داره میگیره باشه ها باشه تو فیلمو شست بود همونطوری بیارش تا آب شد کجا میرم؟ ای گوله این که آب شاره تا جا بریم بالا بیا بشیم ماشین نه بابا خیلی راه جدی کار بیار ماشین چه بالیه اون فکر کنم پناه بمیره بکنیم تو Yo, that's cool. Care cosa questo? آرمان تموم شد داداش کام از اونجا با ماشین از اون برای میاد او را شده از تو زمین چه بخونه بزن اینجا پشما بزا دیدی حوزه رو باره چه خوشگله ایول ساچه کی چای کردی؟ آره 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 دیگه چی داره میگه؟ یکم پیاده روی کردیم بریم دیگه به پای شمالا آره بود من پایین که گلا دیدم من دارم وسایلا دوربینا دیگه آرام اگه این که نداره نه؟ آره دارم میگیرم از اینجاست شیت داشت میلاشو تا آخر بیار بالا که بهتر بشه نه این شبیه ساز کلاهه این چه کاری دیدی Give it to me Give it to me بذار رو کلاه خودت کلاه که ندارم چشمک میزنه داره میگه صدا که ضبط نمیکنه نه؟ چرا؟
سلام خسته نباشید خدمت بینندگان عزیز. در آبشار کشید در زمان کلانی به معنای بزرگ. به معنی چی؟ بزرگ همین کشید به معنای غیر قابل کشت میشه این دوستان. این دوستمون واقعا جدی میگی؟ کشید قابل کشت میشه. نمیشه اصلا که ای شیت چی؟